و همراه تیمم. اینکه علاوه برکت الله، ولی اگه اینجوریه چرا دلار 4750 تومان؟ سلام جام جهانی متهمان خانواده بنیتا و تولدی که جعبه سیاه کشتیران برنامه اینترنتی پشت پرده برای تیم پشت پرده نه اصلاح طلب مهم هستش و نه اصولگرا. ما به بالهای سیاسی اصلا اهمیت نمیدیم. پشت پرده قبل از انتخابات سال 92، یعنی در تب و تاب سالهای 1390 تا 92، در انتهای دولت آقای احمدی نژاد بازار ارز نوسانات بسیاری داشت. شاید برای شما جالب باشه که بدونید یکی از عامل‌هایی که باعث شد که قیمت ارز بره بالا شخص آقای حسین فریدون بود. شخصی که در تاریخ 30/11/1390 اومد یک شرکت نقل و انتقالات ارزی و به قولی صرافی رو با شخصی به اسم علی صدقی راه اندازی کرد و با دستکاری کردن بازار ارز یه جمشید بسم الله دوم شد و تونست بازار ارز رو در اختیار بگیره و 30% بازار ارز ایران و حوزه خلیج فارس رو بر عهده بگیره و باعث شد که قیمت ارز یهو بالا بکشه، همه اجناس بالا بکشن و تیر همه اینها بره تو چشم آقای احمدی نژاد و بگن که آقای احمدی نژاد مقصر بوده و ایشون قیمت ارز رو بالا برده. اما یکی از دلال‌های اصلی قیمت ارز شخصی جز آقای حسین فریدون نبوده. آقای حسین فریدون جالبه که آقای جهانگیری در انتخابات میاد یه سوتی میده و میاد میگه که یه صرافی قیمت‌های ارز رو بالا و پایین می‌برده و یادش میره که این صرافی برادر آقای رئیس جمهور حسین فریدون بوده. بریم صحبت آقای جهانگیری رو قبل از انتخابات سال 96 بشنویم که اینجوری خودشون رو لو میدن و فسادهای خودشون رو زیر سوال میبرن و فکر میکنن که برنامه‌ای مثل پشت پرده نمیاد که بتونه پشت پرده های اینها رو بکنه. ارز میرفت بالا در داخل کشور، فکر میکردن که راه این که ارز بیارن قیمتش پایین ظرف 17 ماه 22 میلیارد دلار فروختن که قیمت ارز در تهران بیاد پایین. 30% یه صرافی فروخت. اینجوری منابع کشور، یه ایرانی اگه بخواد از فرودگاه بره خارج از کشور جیبش میگردن 5000 دلار نباید بیشتر از کشور خارج بکنه. هر ارزی میره بیرون باید به جاش یه کالایی وارد کشور بشه. میگه میتونه یه کشوری بگه من ارزم میدم ببرن بیرون؟ ارز ما به ازا باید بیاره برای کشور. از این تصمیمات زیاد گرفته شد. بله دیگه، اینطوری غارت میکنن مملکتو. خود آقای جهانگیری هم فکر نکنید اینجوری دل سوزانه داره صحبت میکنه. خود ایشون هم یه سندی رسیده به برنامه پشت پرده که قرارداد واگذاری زمین با آقای جهانگیری بوده تو سال 78 و یه زمینی به متراژ 285 متر به ایشون دادن که توسط وزارت مسکن و شهرسازی تو سال 78 و آقای جهانگیری هم کم نخورده از این دولت و این سیستم که الان اینجوری داره دل سوزانه صحبت میکنه.